سه تا اشتباه رایج که در ورزش بدنسازی نشال شما رو خسته و ناامید و بی‌نتیجه می‌کنه. اشتباه اول اینه که همه فکر می‌کنن تمرین زیاد باید داشته باشن تا نتیجه بهتری بگیرن. در صورتی که در بدنسازی نشال دقیقاً عکس این اتفاق میفته. یعنی چی؟ یعنی شما باید تمرینتون انجام بدید و ریکاوری داشته باشید. چون هورمون کورتیزول در تمرین سخت بسیار بالا میره و تستوسترون به پایین‌ترین حد خودش میرسه و رشد عضله‌سازی شما رو متوقف میکنه. اشتباه دومی که در بدنسازی نشال خیلی انجام میشه و رایجه اینه که شما تمرین رو انجام میدید بدون اینکه به نقطه فیلر برسید. حالا نقطه فیلر چیه؟ نقطه فیلر همون دو تا ستای آخریه که خیلی سخت انجام میدید در ستاتون و رشد دقیقاً همون زمانی انجام میشه که شما در سخت‌ترین شکل ممکن ستاتون رو به اتمام برسونید. نکته سوم کم‌خوابیه. قاتل خاموش عضله. چون وقتی که ما کمتر از 6 ساعت می‌خوابیم بدنمون فرصت عضله‌سازی نداره و تستوسترون در بدن آزاد نمیشه به اندازه کافی که اون تمرینات سختی که ما انجام دادیم و اون پارگی عضلاتی که در تمرینات انجام دادیم رو ترمیم بکنه و عمل رشد در بدن ما اتفاق بیفته. اگه از این دست اطلاعات خوشتون میاد پیج من رو دنبال کنید و ما رو حمایت کنید.